جون زن داداش سری مادر جون زن داداش سری مادر جون مادر جون مادر جون مادر جون زن داداش سری مادر جون مادر جون زن داداش سری مادر جون زن داداش سری مادر جون مادر جون مادر جون فرهان کجا داری میری؟ از بیرون صدای داد زدن یکی میاد. میرم ببینم بیرون چه خبری. فرهان بارون شدید داره میباره، طوفان اومده. الان کی از خونش بیرون میره؟ اما یکی بیرون هستش که به کمک نیاز داریم. من میرم ببینم. زن داداش سری مادر جون ببینم این صدای داد و فریاد کیه؟ شما هم شنیدید؟ آره. منم به زرین گفتم. من که به خاطر خودش گفتم بیرون نره. تارا دخترم. شما حال روز بیمار رو دیدین؟ خیلی دیر کردین تا بیمارستان بیارینش. هر اتفاقی ممکن بود بیفته. خانم دکتر تارا حالش خوبه مگه نه؟ شما هیچ کم و کسری برای کشتنش نذاشتین. توی دوره بارداریش که شما اصلا برای چکاب نیاوردینش. واسه همین برای زایمان انقدر به مشکل خورد. خانم دکتر همه چی خوبه؟ هم تارا هم نوام همشون خوبن. شما فقط پیش خدا دعا کنین، ما تلاشمون رو میکنیم. در ضمن هر چه زودتر گروه خونی اوی منفی رو پیدا کنین. گروه خونی من اوی منفیه. هر چقدر خون لازم داشته باشه من میدم، اما شما تارا و بچه‌شو نجات بدین لطفاً. خیلی خوب باشه، شما با من میایین. خدا جون نوام و تارا رو دوباره بهمون ببخش لطفاً. اونا رو در پناه خودت حفظشون کن خدایا. خدای من فرهان چقدر داره خون ازتون میره. بگین بس دیگه. هیچی نمیشه، تو نگران نباش. چه نیازی بود این همه خون بدین؟ بانک خون واسه چیه؟ اگه شما ضعف کنین چی؟ من در این مورد کاملا مطمئنم که ضعف نمی‌کنم. اما با شنیدن حرفای تو حتما سردرد میگیرم. منظورتون چیه؟ منظورم اینه که تو نشنیدی دکتر چی گفت؟ ما اصلا مراقب سلامتی تارا نبودیم. خب چی کار میکردیم؟ هر چقدر تونستیم مراقبت کردیم. خب زن بیوه رو که هر روز نمیتونستیم به بیمارستان ببریم. حرف زدن با تو بیفایده است. تو فقط ساکت باش و براش دعا کن، همین. شما هستین دیگه، هم برای دعا هم درمان.
خانم من کمکتون میکنم. خودم انجام میدم. نه خیر انجام میدم. بهت گفتم از اینجا برو، نیاز به کمکت ندارم. من فکرشم نمی‌کردم توی سالگرد ازدواجمون همچین هدیه بزرگی بهم بدی. خیلی دوست دارم. تو خوشحالی مگه نه؟ خوشا؟ من که دلم میخواد بلند داد بزنم و به همه دنیا اعلام کنم که من دارم بابا میشم. آرمان وقتی بچه‌ت به دنیا اومد اینقدر داد میزنه که تو کاملا باورت بشه که بابا شدی. عروسی که میاد 9 ماه دیگه یادم. من نمیدونم، باید منتظر باشی. من نمیتونم منتظر باشم. تو ببین از پسرم چه استقبالی خواهم کرد خانم. چرا خاک نشسته؟ من از خاک شدیداً متنفرم. اون آدم آرمان منو زیر خاک بردن و دفنش کردن. حالا میبینی اولین بچه‌مون پسر میشه و روزی که پسرمونو تو بغلت بگیری من اون روز همه این اتاقو برات پر از گل میکنم. گل میدم. بیا دیگه آرمان، بیا پسرتو ببین. تو میدونی کاملا به تو رفته. خودت گفته بودی این اتاقو پر از گل میکنی. اما برعکس زیر خاک رفتی. تو خیلی بی‌وفا بودی. امان دیگه من تو رو دوست ندارم. تو منو بازی دادی. اینجوری منو تنها گذاشتی و رفتی. تو چرا رفتی؟ لطفاً دوباره برگرد. لطفاً دوباره برگرد. بدون تو چی کار کنم؟ آرمان پسرت باید به کی بگه